GTA VI گیمی که قراره دنیای گیم رو منفجر بکنه. سلام دوستان، حالتون چطوره؟ من احسان هستم و امروز هم در مورد سیستم عاملی که گیم GTA VI میخواد صحبت بکنم. خب قطعا همه ما ذوق زده ایم و منتظریم و روز شماری میکنیم برای اینکه GTA VI بالاخره عرضه بشه و بتونیم این بازی حالا چه تو ایکس باکس چه روی پلی استیشن و کامپیوتر بتونیم تجربه بکنیم، یا اگه این سیستم رو نداریم بتونیم تو یوتیوب حالا گیم پلیش رو ببینیم و وقتهای خودمون رو بگذرونیم. خب قطعا هممون میدونیم که گیم که 10 سال روش داره سرمایه گذاری میشه قطعا یه سیستم ساده نمیخواد، بلکه حداقل سیستمی که میخواد تقریبا یه سیستم قدرتمنده. بدون هیچ وقفه‌ای بریم سراغ اصل ویدیو. لطفا تا آخر ویدیو همراه من باشید، اگه میشه کانالم هم سابسکرایب کنید و بریم سراغ ویدیو. شاید همتون بپرسید این گیمی که روش 10 ساله داره سرمایه گذاری میشه چه سیستمی میخواد؟ خب حداقل سیستمش 8 گیگ رم 150 کارت SSD، یه CPU i5 6600 و کارت گرافیک GTX 1660. این از حداقل سیستمش بود که اینم تقریبا یه سیستم قوی محسوب میشه تو این بازار. و اما حداکثر سیستمش که شما بتونید بهینه این بازی رو تجربه بکنید 16 گیگ رم 150 کارت SSD، CPU i7 8700 و کارت گرافیک GTX 2070 و شما حداقل بتونید یه بازی بهینه بدون هیچ لگ و باگی انجام بدید. این سیستم عامل رو میخواد. اما اون سیستم قبلی که برای حداقلش بودم شما میتونید رو حالا کیفیت HD یا حتی فول HD با کیفیت کم بتونید این بازی رو تجربه بکنید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد لطفا ویدیو لایک کنید، چنلمو سابسکرایب کنید، کامنت برام بذارید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.